اومده بودم، اومدم آموزش فارم سکرت و شانس دراپ رو بهتون بدم. توی این کار با من باشین تا جای مخفی فارمی که فراموش شده و فقط پلیرهای پرو و فارمرهای حرفه‌ای این کار ازش استفاده میکنن و اچیومنت تریژور هانتر رو با همدیگه بررسی کنیم و تمام آیتماش رو بهتون میگم از چه باسایی به دست بیاریم و چه جوری به دست بیاریم و هر آیتم چه مقدار ارزش کلی داره که بتونیم یه فارم فوق‌العاده رو از طریق اچیومنت تریژور هانتر و بازهای مخفی بازی که آیتمای خاصی میدن که معمولا اچیومنتش برای همه قفله و یا شاید هم هایدن باشه کسی نبینه. با من همراه باشین، چیزایی رو بهتون یاد میدم که شاید بتونید تو یک ماه بین 1500 تا 2000 گلد بر حسب شانس و بر حسب اقبالتون به دست بیارید. خب بچه همونطوری که بهتون گفتم ما یه اچیومنت فارم داشتیم دیگه، تریجر هانتر. اچیومنتی که معمولا فقط کسایی میزنن که حالا یا میخوان اچیو رو کامل کنن یا شم اقتصادی خوبی دارن، میدونن که آیتمای خفنش رو از کجا بگیرن. اما این باسی که الان اومدم، شادو بهموس، یه ورد باسی که اصلا هیچ ربطی به تریجر هانتر نداره، اما دراپی که میده بر حسب شانس یه آیتم گرونه، یه آیتم اگزوتیک که فکر کنم 60-70 گلدی باشه. واسه همین اینو توی سیرکل زدناتون بذارید. حالا از اینجا به بعد از این باس، الان باس بعدی که داریم باس شترره که میخوام بهتون بگم و اون دراپی که میده دراپ مخصوص همون تریجر هانتر خودمونه. و اینم بهتون بگم که شترر کلا زدنش به دو علته. اولا که مثل تقاطی آف سانلس یا به قول خیلی ها تقاطر آف سانلس دو گلد بهتون نمیده یا آیتم اسندد بهتون نمیده شترر. اما شترر خوبیش چیه؟ شترر خوبیش اینه که یه دونه اچیومنت داره کامل میکنه، یه بکپک قشنگ بهتون میده و بهتون مستری میده، مستری تیریا میده. و دومین قسمتش این که احتمال، باز میگم احتمالا، نگیم 100% دراپ آقا ما زدیم نداده، احتمال دراپ پاسیبل، احتمال دراپ گرفتن یه آیتم اگزوتیک گرون هم داره. اینا رو همه رو با تو سیرکل روزانه‌تون بذارید. یعنی یک پلیر فارمر گیلوارز اگر روی تمام ویدیوهایی که من گذاشتم جلو بره، توی ماه بالاخره 1000 گلد رو در میاره. یعنی دیگه یک ماه تلاش بکنه 1000 گلد رو در میاره. توی حالت بدشانسیشه، دیگه خیلی بدشانس باشه، افتضاح باشه، اصلا خشک کویر، 1000 گلد رو در میاره، اصلا امکان نداره در نیاره. اگه در نیاورد بیاد اینجا من خودم توجیهش میکنم، یه جای کار خراب کرد. پس حواستون باشه که سیرکلتون به هم نخوره. خوشبختانه امروز که من ضبط دارم برای شما، ورد باسو پشت هم افتاده. حالا تا حدوداً اشتباه نکنم تا کمتر از 1 دقیقه دیگه به هموس میاد. این باسی که اینجا هست کجا میشه؟ مپ کوینزل، زیر دیونیتی ریش محل هیومن ها، کوینزل پایین وی پوینت فینری وی پوینت یا وی پوینت سمتراش گاد سلاگ یا وی پوینت پایینیش سامپلاس هیون وی پوینت. یک کدوم از این وی پوینت ها رو شما میتونید بیاین این محدوده ای که حالا از بالا اومدی این مقدار نگاه کنی، مثلا حالت مثلا چاله مانند داره، چاله آبه. شما میای این گوشش اینجا نزدیک این پوینت میشینید تا باز اسپان بشه. حالا باز اسپان شدن چجوری؟ این گوشه یه ایونت میزنه میگه یه 4-5 جا اتک اومده، برو اینجاها رو دفاع بکن. وقتی دفاع میکنی تمام سوراخ‌های نفوذی حضور باس رو میبنده. اون وقت باس مجبور میشه از اینجا خارج بشه و از اینجا خارج میشه ما میزنیمش. زدنش هم اصلا کاری نداره، اصلا خیلی راحت. الان با هم دیگه میریم جلو و میبینیم که چه اتفاقی میفته. نگاه کنید الان این گوشه استارت 14 دقیقه و این وقت شده تا این ستایی که توی نقشه علامت برده دفاع بشه. ما دو نوع پلیر داریم، پلیر لیزی داریم و پلیر اکتیو. اگر لیزی بودیم
بیاین اینجا بشینید مثل خودم و مثل این عزیزان لیزی دیگه که اینجا هستن. بیاین اینجا میشینید و صبر میکنید تا اون ایونت ها رو بقیه افراد دفاع کنن. اگر اکتیو بودیم میرین دونه دونه اینا رو دفاع میکنیم تا باس بیاد بالا. حالا ما میشینیم تا باس بیاد ببینیم چی میشه. خب بچه‌ها اون سه تا ایونت دفاع شد. الان نگاه این باز این همین هست که این وسطه. وقتی که تمام این 13 تا پورتالی که دورش رو بزنن باز از این زیر میزنه بیرون. 12 تا 13 تا اینه. به شخصه نمیتونم بگم قشنگ ترین ورد باس و پورت اوورد ترین ورد باشه. البته بهتون بگم این اولش که میگم توی وایساده ملت با انجام زدن بعدش میاد جلو اونایی که میگه اتک کردن این باز میاد اینجا بالا رو با میکنه نمیتونم بگم میگه اتک کردن بعد دوباره سیف میشه هفته 13 تا قسمت داره این 13 تا پورتال رو میزدن. فقط این چیزی یه اچیومنت داره میگیری 13 تا پورتال رو کمترش کنم 20 سانتی 30 سانتی یه همچین اچیومنتی داره برای کسی که میخوان اچیومنتش هم بزنن 3 تا پورتال رو باید سریع بزنن. اون اچیومنت هم میگیرن مستری بهشون میده یا فکر کنم مستری هم نمیده. بعد بریم باز شکره. خب بچه‌ها رسیدیم به شتره. خب ببینیم شتره تو مپ بلیزرد استپ سمت راست نه اونایی که بازی رو خریدن از این مپ بلک سیکاده که بهشون وی پوینت میده میتونن اینطوری بیان اینجا بیان تو این مپ بغل از این مپ بغل بیان بالا بیان اینجا و از این گوشه بیان این ور بیان وی پوینت لاولند برن وی پوینتی که برای باسپاس ایجاد کنید و ما باید بزنیمش. البته قبل اینکه بخواد بیاد از این ناحیه و این ناحیه یه پری ایونت میاد. اگه دیدین تایم باز این گوشه اومد ولی باز نیومد شما باید این پری ایونت این گوشه رو حتما تموم کنید. تموم که بکنید باز از آسمون میشینه زمین اینجا میزننش. این میشه تقریبا همین. حالا آیتمی که میده چیه؟ آیتم گرونی نیست. خب آیتم گرون نیست. تو اچیومنت تریجر هانتر که این باشه یا آیتمی دراپ میکنه اینه برس آف کراکوتوریک. 5 گل تا 10 گل قیمتشه. اما اگر میخواین این کالکشن رو کامل بکنی که کالکشن پولدارها محسوب میشه و آیتماش اکثرا هم خیلی گرونه بهتره که کراکوتوریک هم توی لیست زدناتون باشه. همونطوری هم که بهتون گفتم یه دونه چیز داره یه دونه اچیومنت داره به نام دشتره. این تیکایی که من کامل کردم مال مستریاش بودین. یه دونم کل داره که این کارا رو انجام بدیم و یه دونه بک‌پک گفتم بهتون میده. این بک‌پک قشنگی هم هست اینجوری برق میزنه. بک‌پک قشنگی یعنی اگر بخواید بگیریم افکت‌دار خوبی. حالا صبر میکنیم که خود یه نگاهی هم به باز بندازیم بعد بریم فیز بعدی باز بعدی اسفنین شمن. بچه‌ها ایونت های قبلش تموم شد. الان است که باز این پایین ظاهر بشه. با 21 دقیقه هم زمان داریم که بزنیمش. زدنش هم خیلی راحته. فقط بریم سمت دست چپش که میذاره زمین بشینید همونجا دور اطرافش. بعد از اسکیلای سیسی تون خیلی استفاده کنید. زمانی که با سیش پرچه اصطلاح هست سیسی مانابارش که باز میشه اسکیلایی که بهش دیز میزنه استام میزنه کریتل میزنه این چیزا رو به باز بزنید مانابارش خالی بشه که پرواز نکنه بمونه زمین شما بتونید بزنید بیشتر دمه بزنید. و البته که هر بار که سیسی بار رو تموم کنید اچیومنت داره. فکر کنم 30 بار یا 40 بار باید این سیسی بار رو تموم کنید. غیر از اون این مورتالایی هم که رو زمین هستن این مورتالا رو شما اگر استفاده کنید حدود بزنید هم باز بهتون چیده. یه اچیومنت دیگه هم که داشت اگر خاطرم باشید بافی اینجا رو زمین هست که شما میگیرید پرواز میکنید میبین آسمون از توی آسمون چیته یکی تنه از توی آسمون روی بچه ها هیل میریزین. این هم اگه چندین بار انجام بدین باز بهتون اچیومنت میده برای کسایی که میخوان اچیومنت پوینتشون رو ببرن بالا. حالا برای کسایی هم که فقط اومدن که فارم انجام بدن بریس آف کراکوتوریک 10 گلده
شانس دراپش کمه واسه اچیومنت تریجر هانتره. بریم که باز رو بدنیم یه نمایی هم باز داشته باشیم. بچه باز داره میاد. این باز برای بچه‌ای که باز بازی رو خریدن، مپ هول بریک ویپوینت اولش همیشه براتون بازه. اینجا از همینجا میتونی حرکت کنیم بیاین بالا و برسیم اینجا. توی همین محدوده باز میاد ویپوینت وندریک هوم استیت. ویپوینتیه که شما میتونید بیاین داخلش حاضر بشین یا از این ویپوینت بیاین این گوشه وایسین. این باز یه مقدار طولانیه ولی کشتنش واقعا راحت. یه دوتا سیسی بزنید و سریع جمع میشه. این باز هم یه دونه آیتم اگزوتیک داره به نام آیس اترنال آیس. گرون نیست، 5 گلد تا 10 گلده. برای اچیومنت تریجر هانتر مناسبه. تریجر هانتر اچیومنت آیتم اترنال آیس. این آیتم اینجا بهتون میده، قیمتی نداره، 5 تا 10 گلده. حال نکردین میتونین اصلا این باسو نزنید، بریم بخرین، شاید داخل ترادینگ پست هست. یا اینکه اگرم دوست دارین که جزء فارمراش باشین هر روز بلا استثنا شمن رو بزنید. حالا صبر میکنیم تا یه 3-4 دقیقه دیگه که این باز اسپام بشه، من یه نمایم از باس بهتون بدم و بعد از اون باس بعدی که میخوام در رابطه با آیتم مخفیش صحبت بکنم مودنیر اولگاسه. بچه ها ایونت دفاعی اومد از این سمت، یه ایونت دفاعی میاد اینجا، ایونت رو دفاع میکنی. بعد اینجا یه حرکت هایی میزنه، اینجا رو دفاع میکنن. بعد این سمت اینجا دوباره یه ایونت دفاعی میاد، یه سه تا پورتال که دفاع میکنی خود باز میاد اینجا واسه میزنن. میریم تو باز بچه پورتال رو زد، الان بازشه باسه بعدی براتون قرار گفتم مورد اورگاز بده الا کلا فارم کنیم با من باشیم که باشیم. مپ مودنیر اولگاز. توی مودنیر اولگاز دو تا اتفاق میفته، شما باید این دو تا اتفاق همیشه گوشه ذهنتون داشته باشید. اول اینکه میگید مپش کجا؟ سمت راست مپ دیوینتی ریچ مپیه به نام هاراتین پلن. گوشه بالا دست راستش جایی هست به نام مودنیر گورج. توی اینجا ورد باس مودنیر اولگاس میاد. حالا مودنیر اولگاس چجوری میاد؟ زمانی که تایمش میرسه شما از توی باز تایمر داخل ویکی میتونید نگاه کنید، یا نرم افزار گیلوارز 2 هلپر برای اندروید و گیلوارز 2 تایمر برای iOS رو تو گوشیاتون نصب کنید. تمام این تایمای ایونت تایمرها رو بهتون میده. شما یا باید بیاین اینجا وایسین چیل بکنید تا تایم باس برسه، باس رسپان بشه بزنیدش. یا اگر میخواین اون نکته هایی که من برای فارم میگم و رعایت بکنید، باید از این ناحیه دفاع بکنید. وای میسین داخل این خروجی ها، این دوتا خروجی وای میسین اینجا، یه گله مودنیر از این ور اون ور بهتون حمله میکنن. حمله اینا چه سودی به حال شما داره که بخواید بیا اینجا دفاع بکنید، نه یا اینجا چیل بکنید. چیل کردن اینجا فقط در صورتی که شما ریچ باشین و نیازی به 5 گلد 6 گلدی که اینا میدن نداشته باشین. شما زمانی که میان اینجا استک میکنید و این مودنیرها از اینجا به شما حمله میکنن، وقتی میکشینشون بهتون یه دراپ بگ میده. داخل اون بگ متریالی از جمله چرم گرونه، دونه‌ش از 70 سیلوره. ترجیحاً با کاراکتری بیاین که ایو اتکر خوب و سریعی باشه، مثل رنجر، مثل اسکورج،
مثل مزمر، مثل ارزم به خدمتون که انجینیر، کلاسایی که ایویتکرای قوی هن، ترپکارن، ترپ میذارن، میان اینجا وای میسن اینا رو دفاع میکنید، کلی بد جمع میکنید و در نهایت با اسکورت کردن شیلد به این ناحیه میان اینجایی که من وایسادم وای میسن. کجا؟ اینجا. میان همه وای میسن اینجا، دقیقا این جلو در این خونه وای میسن یه چند دقیقه تا شیلد به طور کامل برسه اینجا. وقتی رسید اینجا، اتفاقی که میفته از داخل این خونه یه چمپیون میاد بیرون، اون چمپیون رو میکشن. احتمال دراپ آیتم اولگاستیل داخل این هست، آیتم 60-70 گلدی که من میگم از ورد باس میفته، احتمال دراپش از این چمپیونی که از اینجا میاد هست. و در نهایت زمانی که اینو زدین دروازه رو میشکنید، وارد اونجا میشین، یه سری ایونت این وسط اتفاق میفته، ایونت ها رو میزنید، باس هم میزنید، شانس این که دراپ بکنید آیتم مودنیر اولگاس رو که برای اچیومنت تریژور هست، و البته اگر نخواهید اچیومنت تریژور رو پاس بکنید میتونید بفروشینش هست. شما اگه این شانس رو داشته باشین میتونید اولگاس تیل رو از اینجا بگیرین، 60 الی 70 گلده. شما روزی یک بار میتونید ورد باس ها رو فارم بکنید، چستشون روزی یک باره. شما روزی یک بار تو روند سیرکلتون باید اینو اولگاس تیل رو داشته باشین. پس یادتون نره اولگاس تیل 60 70 گلد. وای میسم باس بیاد، یه نمایی هم باس داشته باشیم. باس بعدی که میخوام بعد از اولگاس بهتون معرفی کنم گل مارک 2. باز هم ورد باسه. ما هنوز وارد هایدن سیکرت باس ها نشدیم، فعلا داریم باس های حاضر خود بازی که ورد باس هستن و بهتون آیتم سیکرت میدن و معرفی میکنم. بعد از ورد باس ها میریم سراغ باس های مخفی و اتفاقات جالبی که بینشون میفته. خب منتظر باشیم تا باس بیاد. خب بچه همونطوری که بهتون گفتم شیلده داره میاد، از اینجا داره میاد. حالا یه سری دفاع میکنن، یه سری دفاع نمیکنن. این شیلده میاد میرسه اینجا، میبینید یه سری اینجا وایسادن به جای اینکه اینجا وایساده باشن. توضیح میخوام، این یه مقدار حساسیت فصلیه. یه چمپیون از اینجا میاد بیرون، هم میبینید یه مقدار لاشخور اینجا وایسادن منتظرن تا این باس بیاد. نمیدونم اینوایت کنید تو اسکواد تعدادمون زیاد بشه، حالا دوستی کسی نمیفهمه. بعد از اینجا میاد بیرون میزنیمش، بعد میریم سر وقت خود باس. خیلی چیز شیکه، جالبه، قشنگ، گوگلیه. این یکی چرا داره خالی؟ بیا تو گیلد، حالا که نمیاد تو اسکات بیا دیگه. خب من تایید روشن کردم بچه‌ها چون نگاه کردم مپ خیلی خلوته، هیچ کس نگفت اینجا پرنده پر نمیزد. اینا هم به صورت متساوی الساقین و به صورت زالووار تو نقشه میچرخیدن برای خودشون، اصلا نمیدونستم ورد باس چیه. یه من تگ روشن کردم تا اینا رو جمعشون کنم، یه 10-20 نفر آدم جمع بکنم که ورد باس رو بتونم به شما نمایش کنم، زایی نشم تو اینا. ببینید این چمپیونه، همون چمپیونه این که میرسه شاید بعدی شاید ورد خیلی از داخل این بیفته، این شاید من که حال زدن در رو ندارم، روش رد میشم. ورد باس اونی که اون بالاه یه سری پری ایونت داره. اول باید همه اینا رو بکشیم، بعد 4-5 تا سگ میریزن، سگاشو میکشیم، بعد 2 تا دست از اینجا میزنه بیرون، دستاشو میزنید، بعد خودشو میزنید. وقتی خودشو زدین احتمال شانس دراپ گرفتن اولگاس تیل رو دارین. حالا وقتی شانستون بزنه اولگاس تیل رو میگیرید. باس بعدی که براتون میگم از توی ورد باسا گل مارک 2. منتظر گل مارک 2 باشید. گل مارک تو همینطوری که دارین میبینین بچه‌ها دارن میزننش، یه موقعیت افکتی داره، دور تا دور میزنه و زیر پاشم یه دونه افکت باره، تقریبا اگونیتور میزنه. اونایی که فرایکال بازی کردن در جریانن و زیر پاشم خوب میزنه، باید حواستون رو خیلی جمع بکنید. دراپی که میده اچیومنت تریژور سیمبل آف د اینکوست، گرون نیست، 5-6-7 گلد بیشتر نیست.
اما خب مال همین اچیومنت و فقط هم همین ورد باس درافش میده. اینو اگر دوست داشتید میتونین توی سیرکلتون بذارین، میتونین هم نذارین چون قیمت آنچنانی نداره. اگر دنبال فارم کردن باسای بزرگین که آیتمای خاص میدن، ادامه ویدیو رو نگاه بکنین. قسمت سکرت ها و هایدن باس ها و سکرت باس هایی که دراپ های خیلی زیادی میدن و من توضیح دقیق دادم و میتونید اونا رو توی سیرکل روزانه‌تون بذارین و وقتتون رو سر گلم مارکت 2 و امثال ورباس هایی مثل گلم مارکت 2 که دراپشون 6 گلد 7 گلد 10 گلده نذارید. با من باشین بریم یه چند تا اتک بهش بزنیم، ما هم دخیل در این کار بشیم. یکی از بهترین کاراکترها برای زدن گلم مارکت 2 دراگون هانتر یا افریه. به خاطر داشتن ایدیت بیش از اندازه‌ای که داره میتونه در مقابل ضربه‌های پوشبکی که این باس میزنه دووم بیاره و بیشتر خودش رو زنده نگه داره. اکثرا همه پوشبک میشه، خب این ایدیت زیاد به کارش میاد. البته هیلری هم که خودش داره میتونه خودش هم میکنه، اینم خودش مزیت. خب بچه باس بعدی که باید بهتون معرفی کنم باس جورمگه. جورمگ تو کالکشن ترژر هانتر نیست، فقط چیزی که این وسط هست اینه که این یه دراپی داره که میشه گفت یه دراپ قشنگه، یه سورده که سورد و کمان و اینجور چیزاست که یخی طوره، یخ میزنه توش بیرون و ارزم به خدمتون که خیلی خوش، خیلی هم گرونه. اما یه دراپ خیلی خاص داره، اونم که یه چیزی به نام فرگمنت. سر میزنیم در این پست فرگمنت. حالا هر شب اینجا بوده، ایناش جورمگ کلاو فرگمنت. این دراپ و زمانی که به شما میده شما دو حالت دارید، یا فروشینش به تردینگ پست که قیمت خوبی هم داره 120 گلد، فروش لیستش 100 گلد، خرید اینستنسشه، یا میفروشینش، یا اگر من واقعا مثل من نیازش داشته باشه اینو یوزش میکنیم. زمانی که یوزش میکنید چه اتفاقی میفته؟ یه اچیومنت براتون باز میکنه. من اگه بتونم اسم اچیومنتش رو پیدا کنم، ایناش جورمگ دیفنس گاید. یه اچیومنت باز میکنه فقط زمانی که اونو یوز میکنید. این یه کالکشن داره، یه کالکشن سلاح‌های آیس داره که سلاحاش هم گرونه، مال جورمگ و از جورمگ دراپ میشه. زمانی که این اچیومنت رو باز میکنی شانس دراپ از جورمگ براتون میره بالا، شانس دراپ از جورمگ براتون میره بالا و گرفتن اون آیتما براتون راحت تر میشه. البته بگم سلاحاش هم خیلی قشنگه، یخی، سورد یخی داره، کمان یخی داره و کلا خیلی خاص و خوبه. و بگم این یه باسشه، محل چیز شروع باسش مپ پروسکوت سانده، مپ 70 تا 80 تو محدوده هول بریکه، یعنی تو محدوده نورناز از این گوشه میتونید بیاین برسید اینجا و توی این محدوده هر 2 ساعت و نیم یک بار ظاهر میشه و شما میتونید بزنید. فایتش هم یه مقدار طولانیه، فایت طولانی داره به نسبت به مثلا بقیه باسا و اینا. 2 تا فیز داره، بزن توش زیاد داره، آقای دستا رو آنجا میزنه. بعد اگر تا حالا نزدینش بزنیدش اچیومنت داره و اینکه کلا باس فارم خوبیه.
البته اون بگم که مستری تیریا میخوان زمانی که باس از آسمون داره میاد پایین که بشینه، اگر برن توی این محدوده زیر پاش قرار بگیرن که وقتی میشینه یه ناکدان بهتون بزنه، مستری هم بهتون میده، اچیومنت هم زیاد داره. خب بچه ها اومدیم باس دایانا رو بهتون معرفی کنیم. باس دایانا هیچ ربطی به تریجر هانتر نداره، یه دراپ گرون میده، یه دراپ گرون میده که فکر کنم رو پایه 140-50 گلد باشه. دایانا امبرس دایانا، امبرس دایانا آیتم گرونیه که از این باس میفته. پری ایونتش الان شروع شده، 80 تا 140 گلد قیمتشه. توی مپ مارچو لیپه، یه ایونت پیری داره که از اینجا شروع میشه میاد بالا و میاد میرسه اینجا و در نهایت شما خود باس رو میزنید و شانستون بگیره اینو دراپ میکنید. خب بچه تو همین مپ مالچورین هنوز. توی مپ مالچور یه باس دیگه هم هست، لیسا. زمانی که ایونت شروع بشه این وی پوینت و این تمپل قفل میشه. 3 تا پری ایونت میاره، یکی اینجا یکی اینجا یکی اینجا. این ست ها رو بزنید یا خود باس رو بزنید، هر دو حالت شانس دراپ آلسینگ رو داره. آلسینگ در حال حاضر آلسین الان در حال حاضر رو پایه 230 گلد فروش فوری و فکر کنم 260 گلد اینطوری ها، 250 گلد لیست و 230 گلد فروش فوریشه. این هم یکی دیگه از اون باسای مخفیه که تو خود اچیومنت تریجور میتونیم بیاین روزانه رو تو سیرکلتون باشه. میریم باس بعدی توی همین مپ راینز آف اور. اومدیم مپ شور. توی مپ شور دقیقا میشه مپ پایینی مپ مارچو لیپ. اینجا 2 تا باس داره، یکیش یه لژندریه که اینجا میاد با تمام این استچوها روشن شده باشه تا این ظاهر بشه. یه دونه لژندریه که اینجا میاد اسمش رایزنه، یه هم چمپیونه که اینجا میاد. اینا داینامیکه، به صورت رندوم ظاهر میشن، من نمیگم تایم دارن، اینا باسای مخفی محسوب میشن. این دوتا شانس دراپ آیتمی به نام رودبرت رو دارن. توی تریجر اگر برین یه آیتمی هست به نام رودبرت تریجر. این آیتم هم آیتم گرونیه، کم قیمت نیست. این هم توی سیرکلتون بذارید. رودبرت 58 گلد خرید فوری و 74 گلد فروش لیستشه. پس چی شد؟ توی مپ شور اینجا و اینجا 2 جاییه که یه باس چمپیون و یه باس لژندری. اگه این لژندری نبود، چون این یه دونه ایونت خیلی سنگین داره که تمام استچوهای مپ باید روشن بشن تا این رایزن اینجا بیاد، بیشتر اوقات به این سر بزنید. یه چمپیونی که داخل کشتی میاد اونم بزنید، همین دراپ رو بهتون میده. میریم مپ بعدی که باز هم تو مپ رایزنه، یعنی در از تو مپ راینز آف اور. خب بچه اومدیم تو مپ استریت آف دیوستیشن. این مپ هم اولین مپ ورودی به مپ جزیره راینز آف اوره. اینجا هم 2 تا باس دراپی داره. یه باسی که همین تمپل آف بالتازاره، دراپش توی چست تریجر هانتر نیست اما آیتم گرون میندازه و مسیر ایونتش باز از این ناحیه شروع میشه میاد بالا، این محدوده رو دفاع میکنه. از اینجا یه دونه دفاع شروع میشه و دفاعش میکنه و در نهایت اینجا خاتمه پیدا میکنه. ایونتی که میخوام در موردش صحبت کنم که بیشترین گل رو میده، یه ایونتیه که اینجا شکل میگیره. دفاعش از کجا شروع میشه؟ دفاعش از اینجا شروع میشه، حرکت میکنه میاد از این دروازه وارد میشه، یه چند تا کار کوچیک انجام میده و در نهایت میرسه به اینجا. توی این ناحیه یه ایونتی برگزار میشه، شما باید یه باسی رو بزنید، یه باس لژندری به نام آی آف زایتان. توی اچیومنت تریجور
آیتمی که دراپ میده اسمش پندانت آف آراهه. پندانت آف آراه گرونترین آیتم دراپیه که شما از اچیومنت تریجر به دست میارید. پندانت آف آراه الان چنده با هم دیگه نگاه، من فکر میکنم رو پای 400 گلد باشه. پندانت آف آراه بله 365 گلد اینستنت خریدشه، 425 گلد لیست فروششه. یعنی شما 365 گلد میتونید ارزون ترین حالت ممکن بفروشینش یا به گرون ترین حالت ممکن بزنید رو تا حالت 425 گلد فروش داره. بریم در مورد یکی دو تا باس هیدن صحبت کنیم و بهتون بگم که اینا به چه صورت همیشه دارن فار میشن و اینکه چه آیتمایی میدن و چه قیمتی هم. خب بچه باس بعدی که تو مال اچیومنت تریجر هانتر هست این باسیه که اینجاست توی مپ دریک هانت کلیف، گوشه پایین سمت چپ از ویپوینت سارا امبرز که نزدیک خود دانجنش هم هست شما خروج کنید بیاین این گوشه که در یک اینجوری که حالا باسش رو تازه دادم پشت این در وای میسین، یه باس چمپیون اون پشت ظاهر میشه، میرین باس چمپیون رو میزنید. یه دراپی داره به نام کامیسر اگر اشتباه نکرده باشم، بله کامیسر منیفستو. کامیسر هم آیتم گرونیه از این باس میفته. اینم شما هر روز فارم کنید. غیر از اینکه این اچیومنت تریجر رو میتونید تکمیل بکنید میتونید کامیسر هم ازش بگیرین. کامیسر 174 گلد فروش لیست و 130 گلد فروش اینستنتلیشه. بریم باس بعدی که باز به تریجر مربوط میشه و دراپ های سنگین تری نسبت به این دراپه. و بچه ها ما الان تو مپ دایز آف پلیتیم یا دیاسا پلیتیو. اینجا هم ارزم به خدمتون که یه دونه مینی دانجن داره، معمولا کسی سراغش نمیاد، یکم طولانیه، یه مقدار فکری. از اینجا یه دونه ایونت دفاعی ظاهر میشه، میاد بالا، میاد اینجا، شما این محدوده رو باید دفاع بکنید و این پورتال در نهایت باز میشه. وارد این پورتال میشین، میفتین زیر این محدوده این فلیم تمپل، یه سری کوئست باید انجام بدین. در نهایت اینجا یه دونه باس ظاهر میشه که اون باس رو میزنید. اون باس رو که بزنید یه دراپی داره که توی اچیومنت تریجر هانتر این هست، هنداک سیگنت. این هنداک سیگنت دراپ این باسه. اگر این باس رو یه بارم بزنید این آیتم اکانت باندش هم بهتون میده که برای اچیومنت. خب حالا اگه این هنداک سیگنت هم بگیرین، هنداک سیگنت ببینیم چند قیمته، فکر کنم رو پایه 170 تایی باشه. بله 184 گلد فروش لیستی و 143 گلد فروش سریع. الان قیمتش هم بالاست، خیلی هم خوب. بریم باز بعدی که باز این یکی دیگه کاملا یه ایونت مخفیه که معمولا هر کسی هم باید سر کار نداره. خب بچه ها به موقع رسیدیم، ایونت شروع شده. مپ فیلدافران یه ایونتی میاد اینجا، همینجا که الان من هستم، همین ایونتی که میبینید. یه سری کار باید انجام بدین، اینا رو باید بکشین. اینا رو که کشتین همین جایی که من وایسادم در نهایت یه باس چمپیون میاد. این باس چمپیون رو میکشین، شانس دراپ آیتمی به نام سمو داره. تریجر هانتر یه چیزی هست به نام سم. این آیتم هم گرونه، آیتم کم قیمتی نیست، هم برای این اچیومنت نیازتونه، هم حالا اگه بخواین به شکل فارم بهش نگاه بکنیم آیتم گرونیه. 260 گلد لیست فروش و 200 گلد فروش سریشه. این هم توی لیست فارمتون هر روز بذارین چون آیتمای گرونیه که بالاخره شانستون میزنه و از توش دراپ میشه. ما پیشنهاد من برای این ایونت ها معمولا زمانایی که بازی آپدیت جدید استوری میده، استوری جدید میده یا یه آپدیت فستیوالی جدید میده، اون موقع بیشترین باگ ممکن توی گیل وارز اتفاق میفته. اون موقع راحت تر میتونید این آیتم ها رو دراپ بکنید. تجربه ما ثابت کرده که توی اینجور مواقع ما سریعتر تونستیم اینا رو به دست بیاریم.